امشب در 24 محکومیت جهانی جمهوری اسلامی در پی اجرای اولین حکم اعدام معترضان. وزارت خارجه آمریکا اعدام محسن شکاری رو نشانه وحشت رهبر جمهوری اسلامی از مردم و حقیقت خونده. برگزاری مراسم 40 کشته شدگان در 4 شهر ایران، حضور پرشمار نیروهای امنیتی در عراق برای جلوگیری از مراسم 40 مهرشاد شهیدی. سنندج 17 ادامه اعتصاب‌ها در نقاط مختلف ایران. در سنندج نیروهای امنیتی به بازاریان معترض حمله کردند. و گزارشی از خشونت مبتنی بر جنسیت جمهوری اسلامی. روایت گاردین درباره حملات هدفمند نیروهای امنیتی به زنان معترض با استناد به گزارش پزشکان. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال سلام به شما. جمهوری اسلامی اولین حکم اعدام مربوط به اعتراضات سراسری رو اجرا کرد. حکم محسن شکاری 23 ساله که به محاربه متهم شده بود صبح پنجشنبه اجرا شد. اعدام او با موجی از واکنش و خشم در داخل و خارج ایران همراه شده. آقای شکاری 3 مهر ماه در جریان اعتراضات خیابانی در تهران بازداشت شده بود. سازمان عفو بین‌الملل دادگاه او را ساختگی و ناعادلانه خونده. این لحظه رسیدن خبر اعدام او به خانواده‌اش. ویدئویی از آوازخوانی محسن شکاری در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده که نشون میده او به موسیقی و آواز هم علاقه داشته. سخنگوی وزارت خارجه آمریکا با تسلیت به بازماندگان محسن شکاری جوان 23 ساله معترض که توسط جمهوری اسلامی اعدام شده گفته اعدام محسن شکاری نشون دهنده تشدید وحشتناک تلاش رژیم برای سرکوب مخالفان و سرکوب این اعتراضات. نت پرایس گفته این اقدامات نشون دهنده وحشت رهبری ایران از مردمش و از حقیقت. پرایس گفته جهان ناظر اقدامات جمهوری اسلامی و ایالات متحده به همراه شرکاش برای مبارزه با نقض حقوق بشر در ایران به صورت عمومی و در جلسات محرمانه اقدام میکنه. اتحادیه اروپا هم با انتشار بیانیه‌ای اعدام حکومتی محسن شکاری رو به شدت محکوم کرده. در این بیانیه اتحادیه اروپا از مقامات ایرانی خواسته مجازات اعدام رو که نفی کرامت و تمامیت انسانیت خونده لغو کرده و رویه غیر قابل قبول به گفته اونها اعترافات اجباری و علنی رو به عنوان مبنای احراز حقیقت متوقف کنند. اتحادیه اروپا همچنین خواستار پایبندی ایران به تعهدات بین‌المللیش به حقوق سیاسی و مدنی مردم از جمله آزادی بیان و اجتماعات مسالمت‌آمیز شده. سازمان عفو بین‌الملل هم روند محاکمه و اجرای حکم اعدام محسن شکاری رو در کمتر از 3 هفته بعد از محکومیت او در یک دادگاه ساختگی به شدت ناعادلانه وحشتناک توصیف کرده. این سازمان حقوق بشری گفته اعدام شکاری غیر انسانی بودن سیستم به اصطلاح قضایی ایران رو آشکار میکنه. این سازمان حقوق بشری از جمهوری اسلامی خواسته استفاده از مجازات اعدام رو به عنوان ابزار سرکوب فوراً متوقف کنه. وزیر خارجه بریتانیا هم گفته از شنیدن این خبر غم‌انگیز خشمگینه و جهان نمیتونه بر خشونت نفرت انگیزی که رژیم ایران علیه مردمش به کار میبره چشم ببنده. آنکلر لژاندره سخنگوی وزارت خارجه فرانسه اعدام محسن شکاری رو قویاً محکوم کرده و به خبرنگاران گفته این اعدام در صدر دیگر خشونت‌های جدی و غیر قابل قبول قرار میگیره. وزیر خارجه آلمان هم گفته اقدامات غیر انسانی رژیم ایران حد و مرزی نداره.
آنالنا بربوک گفته محسن شکاری به علت مخالفت با رژیم در یک دادگاه بی اساس و کوتاه محاکمه و اعدام شد، اما تهدید به اعدام مانع از آزادی خواهی مردم نمیشه. سازمان حقوق بشر ایران هم اعدام محسن شکاری رو به شدت محکوم کرده و خواستار اقدام فوری جامعه جهانی برای توقف اعدام معترضان شده. همکارم سمیرا قرایی اینجا در استودیو با ماست. چند ساعتی بیشتر نمیگذره صبح پنجشنبه او رو اعدام کردن. نه فقط ایرانی‌ها، کل جهان شوکه شده. واکنشی که به همراه داشته اعدام محسن شکاری خیلی شبیه فردا شاید صبحی باشه که به بیدار شدیم و خبر اعدام نوید افکاری رو شنیدیم. یعنی واکنشی که به ویژه واکنش جهانی که مشاهده شد خیلی یادآور اعدام نوید افکاری بود. با این همه به نظر میرسه که میزان همدلی بیشتر از نوید افکاری است با توجه به 3 ماه که ما از اعتراضات میگذره و شاهد اقدامات بسیار زیادی از سوی جامعه جهانی بودیم. خب اینها میبینیم که خیلی گسترده‌تر از استرالیا گرفته تا اروپا تا آمریکا واکنش‌های بسیار زیادی داشتیم از مقام‌های سیاسی رده اول، از وزارت‌های خارجه کشورهای مختلف تا نهادهای بین‌المللی مثل نهادهای مختلف حقوق بشری، دیوان حقوق بشر سازمان ملل، عفو بین‌الملل، همگی واکنش نشون دادند. به بیانیه نت‌پرایس اشاره کردی. یک بخشی که داره میگه که این چون به حال نخستین اعدام از افرادی هست که بعد از شروع اعتراضات به کشته شدن مهسا امینی داره انجام میشه، از این منظر خب خیلی اهمیت داره و نت‌پرایس میگه که این تازه ترین تاکتیک جمهوری اسلامی و سرکوب و با این کار میخواد یک مدل دیگر از سرکوب خشونتبار معترضان رو نمایش بده. این احکام برای ارعاب معترضانه، برای ساکت کردن مخالفانه و نشون میده که جمهوری اسلامی از حقیقت و از مردم خودش میترسه و میگه که هم به شکل عمومی و هم به شکل خصوصی ایالات متحده داره با متحدان و شرکای خودش همکاری میکنه تا مجبور بکنه که جمهوری اسلامی پاسخگو باشه به خاطر اقداماتی که انجام داده. جیک سالیوان مشاور امنیت ملی آمریکا هم توییتی در این زمینه کرده، میگه که اعدام ناعادلانه و خشن محسن شکاری تلاشی مذبوحانه است از سوی جمهوری اسلامی که بخواد در واقع ایرانیان شجاع رو مرعوب بکنه. میگه قلب ما کنار خانواده محسن هست و میگه جمهوری اسلامی رو به خاطر این خشونت سبوعانه و وحشیانه علیه مردم خودش یک روزی موظف پاسخگویی میکنیم. توییت سالیوان هست. اما اگر نگاهی به اتحادیه اروپا بیاندازیم، وزیر خارجه آلمان، وزیر خارجه بریتانیا، وزیر خارجه پادشاهی هلند همگی در توییت‌هایی در بیانیه‌های واکنش نشون دادن، محکوم کردن قویاً اقدام جمهوری اسلامی ایران رو. سخنگوی وزارت خارجه فرانسه هم میگه که این اعدام بخشی از باقی خشونت‌هایی که جمهوری اسلامی داره نشون میده و وزیر خارجه استرالیا خانم پنی وونگ او هم توییتی کرده و میگه عمیقاً استرالیا ناراحت هست و از ایران خواستند که همگی این کشورها که فوراً این اعدام‌ها رو متوقف بکنن، این احکام رو کنار بگذارند و استرالیا میگه که با شرکاش همکاری خواهد کرد سیستم‌های چند جانبه‌ای رو پیدا کنن، مکانیزم‌هایی رو که بتونن جلوی این دست اتفاقات رو بگیرند. از جمله اقدامات عملی که حالا انجام شده، اعضای عفو بین‌الملل بلژیک هستند که مقابل سفارت جمهوری اسلامی در بروکسل رفتند و یک پارچه از همون زرد رنگ سازمان عفو بین‌الملل روی اون پارچه کلمه شیم یا شرم رو نوشتند و برپا کردن این پلاکارد رو مقابل سفارت جمهوری اسلامی در بروکسل. کمیسر حقوق بشر آلمان هم خانم لویز امسبرگ توییتی کرده، میگه به شدت ناراحت است و این رو آغاز فاز تازه‌ای از خشونت دولتی نامیده. اگر فرصت باشه یک نگاهی هم بیاندازیم خیلی اجمالی به واکنش‌هایی که از سوی ایرانی‌ها داشتیم. شاهزاده رضا پهلوی توییتی انجام داده و میگه که رژیم درمانده به 3 روز اعتصابات سراسری و با شکوه با جنایت دیگر پاسخ داد. در سراسر جهان صدای خشم ملی از قتل ظالمانه محسن شکاری باشید. دنیا را از برنامه رژیم برای قتل دیگر انقلابیون دربند آگاه کنید. حامد اسماعیلی اون از خانواده جانباختگان پرواز PS 752 هم توییتی کرده و راجع به راهپیمایی، راجع به اقدامات عملی داره صحبت میکنه. میگه فرصت بسیار کمه برای اینکه بخوایم برنامه‌ریزی انجام بدیم، اما
تجمعات و راهپیمایی‌های این شنبه و یک شنبه باید در سرتاسر جهان انجام بشه. به مردم میگه از هر مرام و عقیده‌ای که هستید در اعتراض به اعدام بیرحمانه محسن شکاری شرکت بکنید. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم اینجا در استودیو. همطور که سمیرا هم اشاره کرد، اعدام محسن شکاری با واکنش‌های بسیاری از سوی چهره‌های مختلف و هنرمندان و ورزشکاران روبرو شده. علی کریمی با انتشار عکس محسن شکاری در صفحات اینستاگرام و توییترش نوشته اگر امروز سکوت کنیم فردا باید هشتگ اعدام نکنید رو برای دیگر فرزندان ایران بزنیم. کریمی به جمهوری اسلامی گفته منتظر انتقام اعدام محسن شکاری باشید. گلشیفته فراهانی محسن شکاری رو اولین معترض انقلاب 1401 که اعدام شده خطاب کرده. فراهانی نوشته این حکومت خونخوار مثل آدمخوارها با بوی مرگ و اعدام انسانهای بیگناه جری میشه. امروز خلخالی‌ها تکثیر شدن، یکی دوتا نیستن. اگر سکوت کنید محسن شکاری آخرین اعدامی نخواهد بود. گلشیفته فراهانی در استوری دیگری در اینستاگرامش نوشته پیام مستقیم جمهوری اسلامی به مردم اینه: محسن شکاری رو اعدام کردم. اگر مخالفتی ندارید، اگر سکوت کنید، صدها زندانی دیگر رو با خیال راحت‌تر اعدام خواهم کرد و بعد سراغ تک تک شما میام. این قتل و جنایت برای تست صبر و تحمل شما بود. ترانه علی دوستی هم خواستار دخالت سازمان‌های بین‌المللی شده و گفته هر سازمان بین‌المللی که نظاره‌گر این خونریزیه و اقدامی نمی‌کنه مایه ننگ بشریته. ترانه علی دوستی سکوت رو حمایت از ظلم و ظالم خونده و گفته حالا بنشینید و منتظر عواقب این خونخواری باشید. میرحسین موسوی هم در پیامی به سران جمهوری اسلامی گفته این روش‌های ظالمانه و خون‌آلود طول عمر حکومت شما رو تضمین نمی‌کنه. نه تیربارها و مسلسل‌ها و نه چوبه‌های دار جنبش مردم برای آزادی و حاکمیت بر سرنوشتشون رو متوقف نمی‌کنه. رهبر زندانی جنبش سبز گفته این گونه حکمرانی به کشتار و ویرانی و از دست دادن همه سرمایه ملی می‌انجامه و مردم در مقابل اون یک پارچه مقاومت می‌کنن. در همین حال همینطور بعضی از منابع محلی به ایران اینترنشنال گفتند 3 برادر بلوچ که با اتهام مواد مخدر در زاهدان زندانی بودند به نظر برای ایجاد ترس در معترضین بلوچ اعدام شدند. اعدام محسن شکاری در حالی صورت گرفته که فقط 75 روز از بازداشت او سپری شده بود و در جریان دادرسی و محاکمه به وکیل اختیاری هم دسترسی نداشت. کاوه شهروز حقوقدان و فعال حقوق بشر از تورنتو با ماست. آقای شهروز، با خود استانداردهای جمهوری اسلامی هم تکان دهنده هست در کمتر از 3 ماه اتهام، محاکمه و بعد اعدام و حتی بازم میگم با استانداردهای خود جمهوری اسلامی اتهام قتل هم متوجه اون نبود، محاربه بوده که به اعدام او منجر شده. درود بر شما. بله، این 100% جرم بین‌المللی حتی با استانداردهای خود جمهوری اسلامی همونجور که میگین این کار بسیار ظالمانه بوده. من البته وکیل ایران نیستم، من کار بین‌المللی میکنم و میدونم که با استانداردهای بین‌المللی، همون استانداردهایی که ایران امضا کرده، کنوانسیون‌های بین‌المللی که ایران امضا کرده، این 100% جرم بوده. یعنی این فردی رو که اعدام کردن دسترسی به وکیل نداشته، دسترسی به هیچ نوع کمکی نداشته و محاکمه درستی نشده و این واقعا نمیدونم، عصبانی هستم و نمیدونم چجوری بیان بکنم. واقعا ظلم بزرگی شده و امیدوارم که این رهبران جمهوری اسلامی بدونن که یک روزی باید برای این جواب پس بدن. آقای شهروز، همین حسی که شما دارید به نظر میاد که بخش قابل توجهی از جامعه جهانی هم داره، نه فقط ایرانیان. دیدیم در همین چند ساعتی که از اجرای این حکم گذشته بسیاری از نهادها و چهره‌های بین‌المللی هم واکنش نشون دادن. چقدر فکر می‌کنید این استراتژی که جمهوری اسلامی پیش گرفته که به نظر میاد برای ایجاد رعب و وحشت هست، اتفاقا میتونه بر علیهشون استفاده بشه و خشم معترضان رو بیشتر بکنه و فشارهای بین‌المللی رو افزایش بده؟ 100% این به نظر من اشتباه خیلی بزرگی بود که جمهوری اسلامی کرد. جمهوری اسلامی فکر کرد با این کار ایجاد ترس میکنه، اما همونجوری که میبینیم مردم ادامه میدن تظاهراتشون رو. خشم شما حس میکنین و سران دولت‌های مختلف الان متحد شدن و دارن حرفای قوی علیه جمهوری اسلامی میزنن و من امیدم اینه که این باعث بشه قدم بعدی رو بردارن و دیپلمات‌های جمهوری اسلامی رو اخراج بکنن از پایتختاشون. دیدن دیگه به چشم خودشون که رژیم جمهوری اسلامی رژیمی نیست که بشه باهاش معامله کرد، بشه باهاش مذاکره کرد. دیگه به نظر من وقت صحبت تموم شده. دولت‌های سراسر دنیا، دولت‌های دموکراتیک و دست به دست به هم بدن، ایران رو، رژیم جمهوری اسلامی رو کاملا ایزوله بکنن و از تمام نهادهای بین‌المللی باید بیرونش بکنن. آقای شهروز،
شهروز، این خواسته که مطرح کردید میدونم که بسیاری از اپوزیسیون به دنبالش هستند، محدود کردن بیشتر جمهوری اسلامی در زمینه دیپلماتیک، از جمله با فراخواندن سفرای غربی در تهران یا اخراج سفرای ایران در پایتخت‌های اروپایی. ولی به نظرتون چقدر این ذائقه الان وجود داره در بین دیپلمات‌های غربی؟ همین امروز صبح من با یکی از نمایندگان مجلس اتحادیه اروپا صحبت می‌کردم و میگفتش که به زعم اروپایی‌ها هنوز وجود این کانال‌های دیپلماتیک مهم هست برای فشار آوردن بر ایران. ببینید الان در 3 ماه اخیر چقدر دید دولت‌های دموکراتیک تغییر کرده. یعنی ما 3 ماه پیش، من کانادا زندگی می‌کنم، 3 ماه پیش دولت کانادا حتی افراد سپاه رو حاضر نبود تحریم بکنه. الان در از 3 ماه کلی قدم برداشته و خیلی نزدیکتر شده به اون چیزایی که ما می‌خواستیم. الان هم ممکنه دولت‌های مختلف این حرف رو بزنن، اما هر چی بیشتر جمهوری اسلامی این رفتار رو می‌کنه و خودش رو نشون میده، ماهیت واقعی خودش رو نشون میده و هر چقدر اعدام می‌کنه، آدم می‌کشه، کودکان رو می‌کشه، فکر کنم این دولت‌های دموکراتیک یواش یواش مجبور بشن با فشار مردم و فشار فعالان حقوق بشری و دموکراتیک که این قدم‌ها رو برداره. این اتفاقی که امروز افتاد، این اعدام وحشتناکی که امروز رخ داد، فکر کنم یک اتفاق مهمی بود و فشار رو بیشتر میکنه روی سران دولت‌های دموکراتیک که رابطه رو کاملا با جمهوری اسلامی قطع بکنن. معمولا آقای شهروز این احکام سنگین همراه است با پخش اعتراف‌های اجباری از رسانه‌های حکومتی ایران. فکر می‌کنید این حربه‌ها چقدر هنوز حتی در بین خود طرفداران جمهوری اسلامی خریدار داره؟ من بعید می‌دونم کسی دیگه این حرفا رو باور بکنه و مثلا من می‌بینم در اینستاگرام، در توییتر کسی اصلا این ویدیوها رو دیگه پخش نمی‌کنه، چون همه می‌دونن که اینها دروغه، همه می‌دونن که در اثر شکنجه این ویدیوها ضبط شدن و بعید می‌دونم حتی کسانی که نمی‌دونم مثلا چقدر دیگه رژیم جمهوری اسلامی طرفدار داره، اما کسی هم که طرفدار رژیم باشم باید، من مطمئنم که اونها هم می‌دونن که این ویدیوها هیچ ارزشی ندارن و فقط اثر شکنجه. ممنونم از شما. کاوه شهروز، حقوقدان و فعال حقوق بشر از تورنتو کانادا. مردم در حسن آباد سنندج بر مزار هومن عبداللهی تجمع کردند و شعار دادند. هومن جوان 21 ساله‌ای بود که روز 16 آذر و در جریان اعتراضات با شلیک مستقیم نیروهای امنیتی کشته شد و پیکرش شبانه با حضور گسترده ماموران در حسن آباد به خاک سپرده شد. امروز همینطور مراسم یادبود 40م روز جان باختن کمار در افتاده محمد قائمی فرد و سارینا ساعدی هم با حضور معترضان و شعارگویی برگزار شد. 40م محمد قائمی کشته شده به وسیله عوامل سرکوب رژیم علی خامنه‌ای.
خانه خوێناوی سارینا سعدی شهید ڕێگای ئازادی شهید نامرێ سارینا قهرمانا. امروز جو عراق هم به شدت امنیتی بود. نیروهای امنیتی با مسدود کردن مسیرهای منتهی به آرامستان این شهر و خیابان‌های اطراف خانه پدری مرشاد شهیدی تلاش کردند از برگزاری مراسم 40مش جلوگیری کنند. تصاویر بسیاری از استقرار نیروهای سرکوب با ماشین‌های زرهی در یک مدرسه و صدای تیراندازی حوالی آرامستان این شهر به دست ما رسیده. اجازه بدید تعدادی از این تصاویر رو ببینیم. در خونه آقای شهیدی که جلوی چهلمش رو گرفتن. آذر عراق ساعت حدوداً 11:30 صبح. من از رومین و بمباش انزار میدوم جای کمرت شلاق میخورم بیا. در شماری از مناطق ایران از جمله در تهران، محله ستارخان و همینطور در شهر مریوان و سنندج راهپیمایی اعتراضی به یاد کشته‌های این روزها برگزار شده. امروز نشست امیر قاضی‌زاده هاشمی معاون ابراهیم رئیسی در جمع دانشجویان دانشگاه آزاد واحد قم با اعتراض دانشجویان مواجه شد. زمانی که نیروهای حراست شروع به فیلمبرداری از یک دانشجوی معترض کردند، سایر دانشجویان در حمایت از او فریاد اعتراض سر دادند.
25 دقیقه بامداد هست در ایران. آرام آرام داره تصاویر بیشتری به دست ما میرسه، از جمله از بعضی مناطق تهران در تجمعاتی که برای اعدام محسن شکاری برگزار شده. به محضی که بتونیم تصویرها رو براتون پخش می‌کنیم. فاطمه حقیقت‌جو، نماینده پیشین مجلس ایران از نیو همشایر، به ما پیوسته. خانم حقیقت‌جو، این اولین مورد اعدام معترضان بوده در ایران برای کسی که حتی با اتهام قتل هم روبرو نبوده، فقط به جرم آنچه که محاربه میخونن او رو اعدام کردن. فکر میکنید که چقدر این باعث خواهد شد که تا خشم معترضان بیشتر بشه؟ ما و بینندگان برنامه، من ابتدا دلم میخواد که تسلیت بگم، شهادت این جوان برومند رو به خانواده‌اش، به ملت ایران. بله، همطور که ما از تصاویر و ویدیوها میتونیم ببینیم، هر فردی که کشته میشه خشم بیشتری رو ایجاد میکنه، به ویژه اینکه در واقع حتی طبق قوانین جمهوری اسلامی اساساً حکم این فرد اعدام نیست. یعنی مقامات امنیتی فکر میکنن که اگر یک کسی رو ترور بکنن و یا در واقع اعدام بکنن، بسپارن به چوبه دار، مردم میترسن، ساکت میشن، در حالی که ترس مردم ریخته. همطور که دیدیم آقای موسوی هم همینطوری گفتن، چوبه دار جنبش مردم رو متوقف نمیکنه. و جالبه که این سخن از آقای خمینی هم میگه بکشید ما را، ملت ما بیدارتر میشود، ما از مرگ نمیترسیم و این کار دلیل عجز شماست. الان هم در واقع به همین ترتیبه، مردم شجاعن. الان ماه سوم هست، در سراسر ایران اقشار مختلف، پزشکان اومدن، کارگرها اومدن، زنان خانه‌دار هستن، مذاهب مختلف هستن، دانش آموز هست، دانشجو هست، به طرق مختلف مردم اومدن و معترضن، کسبه ها اومدن. البته طبیعی است که وقتی اشکال خشونت پرهیز بیشتر به خودش میگیره، مثل تعطیلی که برای 14 15 16 آذر بود، موج بیشتری از مردم میپیوندن و طبیعی است که الان از اینکه اقشار مختلف مردم در سراسر کشور، روستاها، شهرها، شهرهای کوچک، شهرهای بزرگ پیوستن، اینها ترسیدن و خیلی فکر میکنم که الان دیگه ما جای سکوت نیست، همه باید بیان، ما باید به شدت اعتراض خودمون رو نشون بدیم. الان کسای دیگه برای حکم اعدام برای افراد دیگه صادر شده که در واقع ما نگران هستیم که این اعدام اونها هم در ترتیب اجرایی بشه. من فکر میکنم که همه ما جا داره که با کمیسیون حقیقتیاب سازمان ملل نامه‌نگاری کنیم. خانواده های زندانیان سیاسی، خیلی خوبه که زندانیانی که در طول این 3 ماه گذشته بازداشت شدن نامه‌نگاری بکنن، اطلاع بدن، نترسن، به خاطر اینکه ممکنه که فرزندان اونها هم تحت شکنجه قرار بگیره. خیلی متاسف شدم، ناراحت شدم وقتی دیدم که 3 تا دانش آموز 14 15 ساله تحت شکنجه مجبور به اعتراف علیه خودشون میشن و این شرایط رو بد میکنه. به نظر من همه خانواده های زندانیان، فامیل ها، همسایه ها باید اطلاع رسانی بکنن، کمیسیون حقیقتیاب سازمان ملل رو مطلع بکنن و من فکر نمی کنم که این اعتراضات متوقف بشه. ترس مردم ریخته، چون ترس مردم ریخته این جنبش به سمت پیروزی خواهد رفت. این چیزیه که رژیم خودش میترسه و فکر میکنه که چوبه دار زمینه در واقع ترس رو فراهم میکنه، در حالی که هر کدوم از اینها به عکس خودش تبدیل میشه و این خون شهیدی که آبیاری میکنه و این جنبش فراگیرتر میشه. خانم حقیقت‌جو، چون به میرحسین موسوی اشاره کردید رو میخوام ازتون بپرسم. دیدم در شبکه‌های اجتماعی هم بسیاری بهش اشاره کردن.
ایشون در یکی از تاریک‌ترین دوره‌های جمهوری اسلامی خودش نخست وزیر بوده. در دهه 60 که بسیاری کشته شدن و حتی مثل امروز شبکه‌های اجتماعی نبود که اطلاع رسانی لحظه‌ای مثل امروز باشه. فکر می‌کنید چقدر در جایگاه اخلاقی او قرار داره که در مورد اعدام در جمهوری اسلامی اظهار نظر بکنه؟ ببینید، من فکر نمی کنم که الان جای خطکشی هست. امروز هر کسی که از جنبش مردم حمایت بکنه، هر کسی که معترض اعدام ها باشه، به نظر من همه باید استقبال بکنند و من نمیخوام وارد مسائل دهه 60 بشم. به نظر من باید در یک گفتگوی دیگه‌ای در اون مورد بحث و گفتگو کرد. ولی من فکر میکنم کار آقای موسوی و امثال آقای موسوی بسیار ارزشمند هست که همراه مردم هستن. همراهی مردم از اقشار مختلف، به ویژه کسانی که یک زمانی از مدافعین همین در واقع رژیم بودن و امروز میپیوندن به مردم و خواسته های مردم رو به رسمیت میشناسن. به نظر من این ارزش بسیار زیادی داره و نباید خط کشی کرد. ممنونم از شما. فاطمه حقیقتجو، نماینده پیشین مجلس از نیو همشایر. علیرغم پایان دوره 3 روزه اعتصابات سراسری کسبه، پنجشنبه 17 آذر ماه بازاریان در استان‌های کردستان، اصفهان و کرمانشاه کماکان به اعتصابشون ادامه دادند. در سنندج و روانسر بازاریان در حمایت از آن عده از کاسبان که مغازه‌هاشون پلم شده بود، اعتصابشون رو ادامه دادند. در شهرستان روانسر بازاریان به اعتصاب هم اکتفا نکردند و با تجمع مقابل ساختمان فرمانداری به پلمپ مغازه‌های اعتصاب کننده‌ها اعتراض کردند. 17 آذر خیابون‌های فردوسی و پلم کردن سنندج. تاناکرام در حمایت از اونا مغازه‌هاشون رو بستن. اتحاد رمز پیروزی. 17 آذر خیابون‌های فردوسی و پلم کردن. تاناکرام بسته در حمایت از اونا. بازار تاناکرام بسته است. سنندج 17 آذر خیابان پاسداران، اعتصاب عمومی در حمایت از مغازه‌هایی که پلم شدن. خیابان فروشی کرمانشاه پارکینگ شهرداری، اعتصاب سراسری. پنجشنبه 17 آذر 1401. 17 آذر فرمانداری شهرستان روانسر به خاطر پلم کردن مغازه‌هایی که در اعتصاب 3 روز پیش شرکت کرده بودند، تجمع مردم. امروز پنجشنبه 17 نوامبر 401 میبینیم که مغازه‌های نجف آباد راسته فردوسی تعطیلن. خوشا به غیرتمون. بهترین روز کاسبی امروز پنجشنبه، بازم به اعتصاب دست دادن. به نظر میرسه همونطور که مراسم تدفین 7 و 40 کشته شده های اعتراضات به صحنه اعتراضات گسترده تر تبدیل میشه، مجازات بازاریان و پلمپ مغازه ها هم به تحریک بیشتر کسبه برای تداوم اعتصاب منجر شده. حسن نایب هاشم، فعال حقوق بشر، به ما پیوسته. آقای نایب هاشم، چقدر به نظرتون علیرغم همه تلخی‌هایی که شرایط فعلی داره و این اولین اعدام یک معترض در دادگاه‌های جمهوری اسلامی، زمان آن فرا رسیده یا موقعیتش الان مهیاتر هستش که گروه‌های مختلف، فعالان حقوق بشر فشار بیشتری بیارن به نهادهای حقوق بشری بین‌المللی برای اینکه یک فشار بیش از پیشی بر جمهوری اسلامی وارد کنه؟ با سلام و درود به شما و تسلیت به خانواده محسن شکاری که امروز عزیزشون رو از دست دادن. در حال حاضر خب می‌بینیم که این اعدام به عکس خودش تبدیل شده و به جایی که ایجاد ارعاب بکنه، مردم به تعداد بسیار بیشتر بر
به خیابان‌ها رفتن، اعتصابات ادامه داره. ما در وین امروز شاهد بودیم در تحصنی که داریم. میدونید در 74 روز پیش ما در تحصن مداوم هستیم در مقابل سازمان ملل متحد. تعداد کثیری شرکت کردند و همه با خشم و غضب نسبت به این مسئله نگاه می‌کردن. میدونید که امروز جاوید رحمان و بیش از 10 گزارشگر و کارشناس ویژه موضع‌گیری کردن در رابطه با این اعدام. بلافاصله تقریبا بعد از این مسئله وزیر خارجه آلمان موضع‌گیری کرده، آقای بورل موضع‌گیری کرده و هنوز موضع‌گیری آمریکا رو خبر نداریم، ولی که در سطح وسیع نسبت به این موضوع در همان روز حرفتون رو قطع می‌کنم. ایالات متحده هم واکنش نشون داده. نت پرایس سخنگوی وزارت خارجه آمریکا به شدت محکوم کرده. بسیار عالی. می‌بینیم که در روز اول با این واکنش سریع مواجه شده هم ارگان‌های بین‌المللی مثل سازمان ملل، هم کشورهای مختلف. بنابراین مدافعان حقوق بشر که طبیعیه که در این راستا حرکت کردن و میکنن و خب این باعث وحدت هرچه بیشتر تمام نیروها میشه و هرچه بیشتر جمهوری اسلامی رو منزوی میکنه در جامعه بین‌الملل. ما با سازمان ملل متحد، با جامعه بین‌المللی وقتی حضور داریم در مقابل مقر اون کار داریم. کار اول اینه که هرچه زودتر از اخراج بشه جمهوری اسلامی از کمیسیون مقام زن و بعد از اون تمام جهان متعهد هست در مورد موضوعی که مسئولیت حفاظت نامیده میشه و البته خب ما مخالف جنگ هستیم، مخالف تحریم های هستیم که فشار بر مردم بیاره، ولی کن باید جامعه بین المللی به این مسئولیت خودش واقف باشه و در این راستا حرکت بکنه و تلاش ما ایرانیان که ایران دیگری رو نمایندگی میکنن به جز اون چیزی که جمهوری اسلامی ادعا میکنه که نماینده جمهوری اسلامی نماینده ایران هست، ما باید متحدانه به شکلی عمل بکنیم که و میتوانیم عمل بکنیم که جایگزین عملا بدیلی باشیم در داخل کشور، در خارج کشور، در مقابل جمهوری اسلامی ایران. آقای نایب هاشم، چه در زمینه تحریم ها و چه در زمینه قطع روابط دیپلماتیک که آمریکای شمالی موضع نسبتاً روشن‌تری داره، یعنی خطکشی مشخص‌تری با جمهوری اسلامی داره، فکر می‌کنید چقدر اروپایی‌ها، اتحادیه اروپا هم احتمالاً همراه‌تر خواهند شد با اقداماتی که مثلا کانادا انجام میده؟ خب میدونید که روز دوشنبه جلسه دارن در رابطه با همین موضوع وزارت خارجه اتحادیه اروپا. باید ببینیم که در چه حد این اقدامو انجام میدن. خب میدونیم مثلا کانادا سالهاست که روابط سیاسی نداره بعد از قتل زهرا کاظمی و همینجور که میگید آمریکا هم همینطور بعد از یعنی روابط در واقع سیاسی دهه هاست که ندارن. بنابراین موضع اونها یه مقدار متفاوت است با اتحادیه اروپا که این رابطه رو عملاً دارن و تا امروز هم حفظ کردن، ولی که اینکه این روابط تقلیل پیدا بکنه و جمهوری اسلامی تحت فشار بیشتر قرار بگیره خواست عمومی شهروندان ایرانی اروپایی هم هست و در این راستا حرکت میکنن و خب ما در این ارتباط هم کوشا خواهیم بود در ارتباط به دولت اتریش که برای مثال من در اون زندگی میکنم. خب پارلمان اتریش قطعنامه رو داد و نمایندگانی که این قطعنامه رو صادر کردن خودشون از عدم کفایت این قطعنامه سخن کردن در اجتماعات ما و این ادامه داره این تلاش و همچنین در سطح اروپا. ببینیم دوشنبه چه میکنن و بعد از اون اقدامات بعدی رو باید پیگیری کرد. ممنونم از شما. حسن نایب هاشم، فعال حقوق بشر از وین اتریش. توماج صالحی، خواننده رپ معترض ایرانی که اوایل آبان گذشته دستگیر شد، با اتهام فساد فی الارض روبرو شده. چند روز پیش رئیس کل دادگستری استان اصفهان او را به چند اتهام دیگه از جمله تشکیل و اداره دستجات غیرقانونی به قصد برهم زدن امنیت کشور، همکاری با دولت متخاصم علیه جمهوری اسلامی و تحریک و ترغیب افراد به اعمال خشونت‌آمیز متهم کرده بود. نگرانی از وضعیت او با پخش فیلمی از اعترافات اجباریش بیشتر شده. اقبال اقبالی، دایی توماج صالحی، رپر اعتراضی زندانی شده از آلمان با ماست. آقای اقبالی، پیش از هر چیز چه میدونید در مورد وضعیت او؟ درود به شما و درود به بینندگان شما. من پیش از اینکه در مورد توماج عزیزمان سخن بگویم، اعدام محسن شکاری 23 ساله فرزند دلاور ایران را به ملت ایران تسلیت عرض می کنم و امیدوارم که این اعدام پاسخ مناسب را از طرف جامعه جهانی و از طرف ملت ایران دریافت کنه تا اینکه
حاکمان ایران بدانند که دوران کشتار دهه 60 پایان یافته است. صمیمانه ترین همدردی‌های خود را به ملت ایران و به خانواده محسن جان شکاری اعلام می‌کنم. در مورد توماچ ما خبرهایی که از توماچ هست فقط از چیزایی که از توی رسانه‌های عمومی هست، چیزی غیر از اون الان من نمیشناسم. اتهاماتی که به توماچ زده شده در واقع خشونت هست. در ایران 44 سال خشونت سیستماتیک دولتی وجود داره و در پی چنین در واقع خشونتی ده‌ها هزار از بهترین فرزندان ایران در شکنجهگاه از بین رفتند. دقیقاً جمهوری اسلامی اون چی را که خودش انجام داده، پراتیک 44 سالی اون بوده، اون رو به بهترین فرزندان ایران نسبت میده. ملت ایران خشونت طلب نیستن، فرزندان ما خشونت طلب نیستن. اینها بارها به ویژه توماچ در صحبت خودش گفته اونها خواهان آزادی هستن. توماچ یک رپر منتقده، یک هنرمنده، یک شاعره، یک شاعریه که فقط درد مردم رو تحریک کرد. یک کنشگر سیاسی هم نبود، هرگز نبود و نیست. فقط رپر انتقادی، هنرمند انتقادی، صدای مردم، درد مردم رو بازتاب داد و حکومتی که تحمل هیچ نوع دگراندیشی رو نداره الان این اتهامات کذب رو به اون نسبت داده. رفتن در خیابان اعتراض کردن حق طبیعی مردمه، حق دموکراتیک مردم ایرانه و هیچ دلیلی وجود نداره که کسی رو که در خیابون میره اعتراض میکنه و میگه که من این حکومت رو نمیخوام، این دستگیر بشه، شکنجه بشه و بعد از 30 و چند روز شکنجه بیارن پشت تلویزیون و از اون بخوان صحبتایی رو بکنه که هیچ اعتباری نداره و تنها این صحبت‌ها و این کارهایی که حکومت میکنه نشون میده که این حکومت شکنجه است، حکومت سرکوبه و به دقیق ترین شکلی سخنی را که ما 44 سال پیش مطرح کردیم و همچنان داریم مطرح میکنیم وزیر خارجه آلمان مطرح کرده، خانم بربوک، و گفته که در توییتر خود نوشته که سرشت ضد انسانی رژیم ایران حد و مرز نمیشناسد و این در واقع یک تعریف دقیق از وضعیت جمهوری اسلامی از دادگاهی است که برای بچه‌های ما تشکیل میدن. من اتفاقا 2 روز پیش در یک نشستی که SPD داشته، سوسیال دموکرات آلمان داشتن، مطالبی را با رئیس حزب سوسیال دموکرات آلمان مطرح کردم. این مطالباتی که برای توماچ و توماچ‌های ایران حدود 20,000 زندانیمون تر شده اینه که دادگاه‌هایی که در جمهوری اسلامی برگزار میشه اینا قانونیت ندارن، اینا هیچ گونه مشروعیتی ندارن. زمانی و از همین خواستگاه چند تا مطالبه مطرح شده: 1. دادگاه‌های بچه‌های ما علنی باشه. 2. از حق وکیل برخوردار باشند. 3. نمایندگان سازمان ملل در دادگاه بتونن حضور داشته باشند و ببینن که در 44 ساله گذشته چگونه بچه‌های ما رو به محاکمه کردن، به اعدام محکوم کردن و یا به حبس‌های طویل المدت. نکته 4 این که از طرف کمیته در واقع حقیقت‌یاب بخش سازمان ملل دیدار حضوری داشته باشن با زندان. 5. هیئت از حقوقدانان اروپا برن دادگاه‌های ایران رو ببینن و قضاوت کنن که بر اساس چه معیارهایی به بچه‌های ما حبس میدن. و آخرین نکته این که آزادی حضور خبرنگاران در دادگاه باید به رسمیت شناخته بشه. ما از جامعه جهانی می‌خوایم که برخلاف چیزی الان از جناب نایب هاشم شنیدم که بایکوت نکنه، نه خیر، حکومت اسلامی بایکوت باید بشه، حکومت اسلامی تحریم همه جانبه باید بشه. چرا که این حکومت نماینده 2 تا 3 میلیون از مردم ایران هستند. 80 میلیون، بیش از 80 میلیون ملت ایران علیه این حکومت هستند و اینها نمایندگان ملت ما نیستند. ممنونم از شما.
بنابراین وقت توماس بخوام در مورد توماس صحبت بکنم. خیلی کوتاه اگر بفرمایید ممنون میشم. پیش از اینکه شروع بکنید در مورد توماس حرف بزنید، بازم در مورد خود توماس میخوام ازتون بپرسم، چون نحوه بازداشت او و اینکه کجا نگهداری میشه خیلی مبهم بوده. آیا الان کسی باهاش در تماس هست؟ مشخصه که کجاست؟ در اصفهانه، ولی تا حالا ملاقات حضوری نداشتن. تا حالا بر اساس اطلاعاتی که من دارم تا حالا اطلاعات در واقع ملاقات حضوری نداشتن و شناختی هم که ما از حکومت اسلامی داریم از این شکنجهگرها که داریم و با تبیین درستی که خانم بربوک مطرح کرده معلومه که چه به سر توماج اومده و چه به سر توماجای ما داره تو زندانهای حکومت اسلامی میاد و محسن جان ما که یکی از دلاورترین بچهای ما بوده بردن جوون 23 ساله رو اعدام کردن. واقعا این اوج بیشرفیه این کسایی هستن که در این نظام هستن. معذرت میخوام مجبورم کلام رو میفهمم آقای اقبالی و شایسته این هستش که بیشتر از اینها صحبت کنیم، ولی متاسفانه زمان ما محدوده. ممنونم از شما. اقبالی دایی توماج صالحی، رپر اعتراضی زندانی شده از آلمان با ما. روزنامه بریتانیایی گاردین به گواه پزشکان در سرتاسر ایران گفته نیروهای امنیتی تعمداً به صورت، سینه و اندام تناسلی زنان معترض تیراندازی می‌کنند. در گزارش گاردین که بر اساس گفتگو با 10 پزشک و پرستار در ایران تهیه شده، شلیک تعمدی به چشم معترضان و مخدوش کردن چهره زنان اقدامی متداول از جانب نیروهای امنیتی عنوان شده. گاردین همینطور گفته بخشی از کارزار ارعاب جمهوری اسلامی شامل تهدید کادر پزشکی که مجروحان رو درمان می‌کنند. همکارم گلاره هانیجا در استودیو با ماست و این گزارش گاردین رو مفصل خونده. بسیار تکان دهنده از گزارش تکان دهنده. فردا دیروز از شجاعت زنان ایرانی گفتیم و اینکه توسط روزنامه تایم به عنوان قهرمانان سال 2022 معرفی شدن و امروز شاید ابعاد این شجاعت رو بیشتر متوجه میشیم با خوندن این گزارش گاردین. این مقاله گاردین به این میپردازه که با در واقع بر اساس شواهدی که به دست آورده با کادر پزشکی با کادر درمان صحبت کرده، با 10 پزشک در سرتاسر کشور و بیش از 1000 پرونده پزشکی مرتبط با اعتراضات رو مورد بررسی قرار داده و گاردین گفته که مشخصاً بر اساس جنسیت معترضان تفاوت وجود داره در مورد شیوه های سرکوب و خشونتی که اعمال شده از جانب نیروهای امنیتی. گفته شده که معترضان مرد عمدتاً از ناحیه پشت و پاها هدف تیراندازی قرار گرفتن، در حالی که زنان از ناحیه صورت، سینه و اندامهای خصوصیشون مورد در واقع هدف تیراندازی قرار گرفتن. گزارش تکان دهنده‌ای هست. بخش دیگه‌ای از این گزارش میپردازه به اینکه بیش از 1000 پرونده در مورد شلیک تعمدی به چشم معترضان مورد بررسی قرار گرفته و اینو با پزشکان و پرستاران داخل ایران. بله، با پزشکان از طریق پزشکان و پرستاران در داخل ایران جمع آوری شده این اطلاعات و اینها در اختیار یک گروه متخصصان چشم پزشکی در داخل بریتانیا در اختیار اینها قرار گرفته. هاچسون که متخصص در واقع جراح فک و صورت هست اینها رو بررسی کرده و میگه الگوی مشخصی وجود داره و بر اساس ماهیت جراحات میشه گفت در بسیاری از موارد حتی این افراد و این قربانیان حتی قادر نبودن بدن خودشون رو حرکت بدن، از فاصله نزدیک به چشمشون تیراندازی شده و حتی نمیتونستن سر خودشون رو حرکت بدن. در بخش دیگه ای از این گزارش به فضای امنیتی بیمارستان ها پرداخته شده، اینکه بیش از 400 چشم پزشک نامه امضا کردن به دبیرکل انجمن چشم پزشکی و خواستار بررسی این موضوع شدن و هشدار دادن نسبت به در واقع شلیک تعمدی به چشم معترضان و کور کردن عمدی معترضان و هنوز البته که جوابی دریافت نکردن. در بخش دیگه ای از این مقاله براین کاسنر که در واقع
مدیر امور بحران هست در مسائل تسلیحاتی و عملیاتی در سازمان عفو بین‌الملل، میگه اساساً استفاده از این تفنگ‌های ساچمه‌ای توسط پلیس یک کشور وجاهت و مشروعیت قانونی نداره. اینا یک وسایل شکار هستند و این عجیبه که نیروهای امنیتی از این استفاده میکنن، حتی در سرکوب شورش‌ها، حتی در حادترین شرایط به پای معترضین و به پای شورشگران شلیک میشه، نه به صورت. ولی به نقل از پزشکان گفتن که در بسیاری از موارد به نظر میرسه که نیروهای امنیتی عقده‌های حقارت و عقده‌های جنسیشون رو با مخدوش کردن چهره زنان و گرفتن زیباییشون به این شکل میخوان ابراز بکنن. ممنونم از تو همکارم گلری هان با این گزارش تکان دهنده گاردین. کمیته روابط خارجی سنای آمریکا با صدور قطعنامه‌ای از اعتراضات در ایران حمایت کرده. پیشنویس این قطعنامه فراحزبی رو سناتور دموکرات باب منندز، رئیس کمیته روابط خارجی سنا، و سناتور جمهوریخواه مارشا بلکبرن با همراهی 9 سناتور دیگه تهیه کردند. سناتور منندز گفته تصویب این قطعنامه میتونه صدای مردم ایران رو در برابر درنده‌خویی یکی از سرکوبگرترین حکومت‌های جهان تقویت کنه. آرش علایی همکارم از کنگره با ماست با جزئیات بیشتر. آرش. بله فرداد، اگه بینندگان عزیز یادشون باشه بودن 2 هفته پیش مصاحبه انجام داده بودن با یکی از اعضای این کمیته، سناتور تیم کین از حزب دموکرات. ایشون اون موقع به ایران اینترنشنال گفت که کمیته روابط خارجی سنا در فکر این هست که قطعنامه‌ای صادر کنه در حمایت از مردم ایران، سعی کنه که صدای اونها باشه، ضمن اینکه به دولت بایدن پیشنهاداتی بکنه از لحاظ اینکه بخواد چگونه به معترضین ایرانی کمک کنن. به نظر میاد صحبت‌های 2 هفته پیش سناتور تیم کین الان به واقعیت پیوسته. این قطعنامه که شما میگید یک قطعنامه است که حمایت 2 حزبی برخوردار است و قطعنامه شبیه اون هم الان در مجلس نمایندگان آمریکا مطرح هست که بیشتر نمایندگانی که اون رو زیرش امضا کردن نمایندگان جمهوری خواه هستند. غیر از این که فقط بخواد این قطعنامه محکوم کنه جمهوری اسلامی رو، سرکوب‌ها رو محکوم کنه و بخواد صدای معترضین باشه، به نظر میاد سنگ بنای اولیه‌ای باشد برای اون چیزی که کمیته روابط خارجی سنا میخواهد بنا بگذارد برای اینکه بخواد به جمهوری اسلامی فشار بیشتری وارد کنه، تحریم‌های بیشتری اعمال بکنه. میدونیم که در همین قطعنامه هم از دولت بایدن خواسته شده که برای معترضین ایرانی آلترناتیو هایی برای اینکه بخوان به اینترنت آزاد وصل بشن فراهم بکنه و میدونیم که از دولت بایدن خواسته است که بخواد بره سراغ دیپلماسی بین‌المللی، بره سراغ متحدین ایالات متحده در جهان، بره سراغ سایر کشورها و با نشون دادن سرکوب وحشیانه معترضین در ایران بتونه نظر مثبت اونها رو هم جمع کنه برای اینکه بخوان تحریم‌های شدیدتری رو علیه مقامات جمهوری اسلامی اعمال بکنن. فعلا الان این قطعنامه هم که تو گفتی به امضای 11 سناتور رسیده. انتظار میره که سناتورهای بیشتری بعد از اینکه مجلس جدید اومد، بعد از اینکه سنا جدید اومد، حمایت خودشون رو از این قطعنامه اعلام کنند. وزارت خارجه ایران چندین بار حرف از این زده که همچنان آمریکایی‌ها دارن برای احیای برجام پیام میدن، اما اگر همین اتفاقات اخیر رو مبنا قرار بدیم و الان اقداماتی که جمهوری اسلامی داره میکنه مثل اعدام معترضان، به نظر نمیاد که این کدورت و این تاریکی روابط هیچ نشانه‌ای از بهبود داشته باشه. احتمالاً فشارها بیشتر هم خواهد شد. ببین، مسئله اصلی این است که حالا بله رئیس امور خارجه آمریکا حاضر نیست صراحتاً بگوید که آمریکا از برجام خارج میشه، از مذاکرات خارج میشه، اما مذاکراتی هم وجود نداره، منجمد هست همه چیز. درسته که جمهوری اسلامی همینجور که شما میگی وزارت امور خارجه‌اش هی پشت سر هم داره میاد و بیانیه صادر میکنه و میگه راه وجود داره و پیغام و پسخام میدن و این است و آن است، اما واقعیت این است که فشار روی جمهوری اسلامی واضحا زیاد است. از لحاظ اقتصادی بخش‌هایی از درون جمهوری اسلامی هستند که فشار میارن و میگن چرا پس شما به توافق نمیرسید با آمریکایی‌ها، و همین است که ما می‌بینیم وزارت امور خارجه جمهوری اسلامی و تقلا افتاده برای اینکه اون رو توضیح بده. فشاری اینجا روی کنگره وجود نداره در این زمینه، فشاری روی دولت بایدن هم نیست، به خاطر که همونجور گفتم این مذاکرات منجمد است و به نظرم نمیاد که دولت بایدن فعلا علاقه‌ای داشته باشه که بخواد به اون ادامه بده. ممنونم از آرش علایی همکارم از روبروی کنگره آمریکا و ممنونم از شما که ما رو در بخش اول 24 همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از همینجا در واشنگتن به پایان می‌برم.